50% این شرکت هایی که به ثبت رسیده بود مال اتباع کشور افغانستان هستند. صفدر کشاورز سخنگوی سازمان ثبت اسناد و املاک جمهوری اسلامی روز شنبه 19 میزان گفت که از مجموع 8241 شرکت خارجی ثبت شده در ایران 50% آنان متعلق به شهروندان افغانستان است که عمدتاً پس از فروپاشی دولت جمهوری و بازگشت طالبان بر قدرت در سال 1400 به ثبت رسیده است. خبرگزاری تسنیم نزدیک به سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به نقل از این مقام جمهوری اسلامی نوشت که این شرکت‌ها با هدف خرید و تملک ملک ثبت شدند. بر اساس گفته‌های صفدر کشاورز از سال 1400 که با بازگشت طالبان به قدرت موج بزرگ شهروندان افغانستان از جمله مقام‌های دولتی پیشین، بازرگانان و کارمندان دولت وارد ایران شدند، تا کنون 6409 شرکت خارجی در ایران تأسیس شدند که از این میان 5987 شرکت فعال هستند. مجموعاً 8241 شرکت خارجی در کشور به ثبت رسیده. برابر فراوانی این تعداد شرکت ها و اتباع خارجی که اونها رو به ثبت رسوندن، 50% این شرکت هایی که به ثبت رسیده بود مال اتباع کشور افغانستان هستند. 25% اتباع کشور عراق هستند و 25% باقی مانده متعلق به اتباع کشورهای کویت، پاکستان، چین، عربستان، بحرین، هندوستان و ترکیه هستند. جمهوری اسلامی در سال 1381 قانونی را به نام قانون حمایت و تشویق سرمایه گذاری خارجی تصویب کرد که در آن تسهیلات را برای افراد سرمایه گذار از کشورهای مختلف در نظر گرفت. از مهمترین امتیازهای این قانون این است که سرمایه گذاران می توانند اقامت طولانی مدت ایران را به دست بیارند و همچنین به اعتبار آن ملک بخرند. صفدر کشاورز با اشاره به این ویژگی قانون حمایت و تشویق سرمایه گذاری خارجی گفت افرادی که نمی توانند به نام خود ملک بخرند از این فرصت استفاده می کنند. پیش از این نیز مقام‌های جمهوری اسلامی گفته بودند که شهروندان افغانستان در رده نخست سرمایه گذاران خارجی در ایران هستند. علی فکری رئیس کل سازمان سرمایه گذاری و کمک‌های اقتصادی و فنی ایران در مهر ماه سال گذشته گفت در 6 ماه نخست سال 1402 حدود 2 میلیارد دلار سرمایه گذاری خارجی در ایران صورت گرفته است که بیشترین سهم را شهروندان افغانستان دارند. بیشترین کشوری که ما درخواست سرمایه گذاری داشت یا سرمایه گذاری یا اجرای داخل کشور داشت کدوم کشور بوده؟ ببینید از نظر تعدادی عددی بالاترین تعداد جذب سرمایه گذاری خارجی ما توسط برادران افغانی هستش در ایران که از بین 300,000 دلار تا مثلا 4-5 میلیون 10 میلیون دلار هم شاهد بودیم که مدن سرمایه گذاری کردن و خوشبختانه بیشتر درخواست‌ها و از طرف افغانستان مصوب میشه و اجرا هم میشه، چون بیشترشون در اجرا میان متقاضی هستن. پس از افغانستان دومین گروه سرمایه گذار خارجی در ایران شرکت‌های چینی است که بیشتر در پروژه‌های بزرگ سرمایه گذاری کردند. با سلطه دوباره طالبان بر افغانستان هزاران شهروند این کشور از جمله بازرگانان، مقام‌ها و کارکنان دولتی پیشین و کارآفرینان و کشورهای مختلف از جمله ایران و پاکستان پناه بردند. در سال 2020 و همزمان با تشدید جنگ و پیشروی طالبان به سمت مراکز ولسوالی‌ها و شهرها و به ویژه امضای توافقنامه صلح آمریکا با طالبان در دوحه، فرار سرمایه از افغانستان تشدید شد. بسیاری از بازرگانان بخش بزرگ از ثروت خود را برای در امان ماندن از جنگ و فروپاشی اقتصادی به کشورهای منطقه از جمله ایران، امارات متحده عربی، ازبکستان، ترکیه و پاکستان منتقل کردند. رهبران طالبان از زمان بازگشت به قدرت بارها مدعی شدند که امنیت در افغانستان تأمین شده است و بازرگانان افغان و خارجی می توانند در این کشور سرمایه گذاری کنند. اما آدمربایی، تهدید روزافزون داعش خراسان و رفتارهای قومگرایانه طالبان باعث شده است بسیاری از بازرگانان از بازگشت به افغانستان و سرمایه گذاری در این کشور خودداری کنند.